میگویند السلام علیکم رحمت الله. میتونم زکاتم رو به زندانیان دهم؟ جواب گردانید. و علیکم السلام رحمت الله و برکاته. بله، میتونید زکات خود رو به اهل زندان دهید، به شرطی که اهل صلاح باشند، یعنی اهل نماز باشند، مسکین باشند. غالبا آنهایی که در زندان هستند مسکین هستند، یعنی آنها درآمد ندارند. اکثریت آنها درآمد ندارد، صرف و خراجات دارد ولی درآمد ندارد، که این مسکین است. یعنی که به هر حال حالتش را آموخته می شود و در وقت دادن هم گفته می شود که این زکات است، اهل زکات باشد، یعنی قبول می کنند. و واقعا مردم زندان، علال خصوص آنهایی که ظلماً زندان شده اند، سزاوارترین شخص ها به زکات هستند، به شرطی که آن 8 جایی که الله سبحانه و تعالی تقسیم کرده است و آن 8 گروه داخل شوند و همه شرط های زکات گیرنده در آنها دیده شود. و در درس نوبتی ان شاء الله آن 8 گروه آدم هایی که الله سبحانه و تعالی از بالای 7 قبض آسمان امر کرده است که به آنها زکات داده شود، آنها را در یک صحبت علاهیده ان شاء الله بیان خواهیم کرد.